خوش اومدیم به یه ویدیو دیگه. تو این ویدیو میخوای با کمک یه دونه نخ کاموایی شیشه بطریمون از وسط ببریم. بریم ببینیم میشه یا نه. یه بطری میخوایم، یه دونه از این بستا میخوایم. خب متاسفانه این بست کمری همون کوچیک بود، ما هم مجبور شدیم 3 تا داره هم ببندیم. اینو چیپ کنیم، نخ کاموا میاریم، یه دور از اینجا. خب یه همچین چیزی درست میکنیم، دست فیلم بردارم به عنوان پای استفاده میکنیم. حالا اینو باید انقدر ما اینطور کنیم نخمون پاره میشه. بعد نشد، بریم یه نخ کلفت در بیاریم. یه کاموای کلفت آوردیم. قیچیم کو دوباره میریم. پشما یه ترک برداشت از اینجا. اوه این ترکید کلا.